بزکشی بازی عنعنوی افغانستان هست. این بازی بسیار شباهت به پولو دارد، به خاطر که بازیکنان سوار بر اسب برای گرفتن لاشه بز در آن تلاش میکنند که آن را در دایره حلال بیندازند. در این تصویر ویدیویی میبینید که در آغازین این بازی به کدام شیوه بازیکنان بازی میکند. بنابراین میتوانید از تماشای آن لذت ببرید و این نشان دهنده آن هست که چگونه بازی بزکشی صورت میگیرد. سه دایره وجود دارد و یک نقطه دیگر در آن طرف میدان می باشد که در مقابل این سه دایره با یک پرچم مشخص شده است. بدین ترتیب هر تیم معمولا 5 بازیکن دارد که سوار بر اسب و مشخصند. یکی از این دایره ها متعلق به یک تیم و دایره دیگر متعلق به تیم دیگر و دایره وسط که در آن لاشه بز قرار دارد و به نام دایره حلال یاد می شود. هر دو تیم در دایره هایی که برایشان مشخص شده به خاطر شروع بازی انتظار می کشند. لاشه در دایره وسط دایره حلال قرار دارد و بازی آغاز می شود و همه بازیکنان به شتاب و عجله به طرف دایره برای گرفتن لاشه در حرکت می شوند و هر یک از اعضای دو تیم کوشش می کنند تا لاشه بز را به حمایت از همتیمان خود به دایره که مربوط همان تیم می شود بعد از دور خوردن از بیرق که در مقابل آن طرف میدان تعیین شده برسانند، در حالی که تمام بازیکنان تیم مقابل دائما در تلاش برای گرفتن لاشه بز و انتقال آن به دایره هستند. این هست نحو چگونگی ادامه بازی و البته خیلی موضوعات دیگر در طول بازی به وقوع می پیوندد که برای تماشاچیان بسیار هیجان انگیز هست. بنابراین شما را تشویق به تماشای ویدیویی از بزکشی می نمایم.